خوش اومدین به کلمبیا. اینجا شهر بوگوتا هست، پایتخت کلمبیا و زادگاه رهبر استقلال اکثر کشورهای آمریکای جنوبی. اومدیم یکی از خونه‌های رئیس کارتل کلمبیا. پابلو اسکوبار یکی از خطرناکترین و عجیبترین خلافکارهای کل تاریخ بشر بوده. حالا اومدیم یکی از خونه‌های متعددی که توش پول قایم می‌کرده و کوکائین قایم می‌کرده رو ببینیم. بچه اینجا که الان داریم توش راه میریم، زمان پابلو اسکوبار خطرناکترین نقطه کل دنیا بوده. اومدیم کارتاخنا، قسمت ساحلی و کارائیبی کلمبیا و الان توی جزیره پارت چولون هستیم با قلیونی که دست صدراست. من نمیکشم، واقعا نمیکشم. بچه نکشید. این کلمبیا تو قسمت جنوبی دریای کارائیب قرار داره. قبلا یه سری قسمت‌های دیگه دریای کارائیب رفته بودیم. این دفعه اومدیم جنوبش. نکشید. ولی اگه میخوایم بکشید دو سیب بکشید. اینجا یه قسمت دیگه از محله الپوبلادو به اسم یراس. اینجا پر کلاب و موسیقی زنده و این چیزاست. کلمبیا مورچه‌های باسن بزرگ شیرین می‌خورن. باسنای بزرگی داره. خب بخوریم. عجب حس عجیبی داشت که با داداش کارتل کلمبیا، رئیس کارتل کلمبیا دست بدیم. اینجا پارک ملی تایروناست، معروف ترین پارک ملی کل کشور. Happy birthday dear. با جمع پیشتن دنیا همه داشتیم برای ایشون تولد می‌کنیم. Con su verde corazón, el café y la cumbia nos guerrea bajo el sol lleno de amor. Viene mar y río bailando con sabrosura y sazón. Cartagena con su encanto, Bogotá llena de razón. Oh, mi Colombia llena de magia, de alegría y pasión. Tus paisajes son pura artimaña que roban mi corazón. Las flores de Medellín susurran historias de tradición. Barranquilla nunca se calla con su carnaval y emoción. Bailo bien romántico con su carnaval y emoción. اول از همه اومدیم ATM که پول بگیریم و حالا پولا چجوریه حسین؟ اینجا مثل ایران یه عالمه صفر باید اول برداری. مثلا این 50 میل که میگه یعنی 50,000. بعد تازه صفر سه تا صفرشه که حذف کردی تقسیم بر 4ش میکنی. یعنی این الان حدوداً این الان $13. اینم $25. هر 100 تا $25. هر یعنی هر 100,000 تا آره 100,000 تا پزو میشه $25. آره. الان داریم با اوبر میریم سمت هتل. تا هتل یه 40 دقیقه راه داریم، $15 میشه. هتلی که گرفتیم هتل پارک 10 که 5 ستاره است. اینجا شبی چقدر بود حسین؟ شبی $90. بریم تور اتاق رو با هم ببینیم. ما اینجا یه دونه سویت گرفتیم که راحت‌تر بتونیم حسین در واقع بتونه کار بکنه. اینجا هم یه دونه مینی بار داره و اسنک و همین اول که رسیدیم نشستم سر کار. امروز جمعه است، روز کاریه، ولی خب ما گفتیم که از امروز بیایم به خاطر اینکه جمعه ها کلا ما آفیس و اینا نمیریم، از هر جایی میتونیم کار کنیم. گفتیم چرا یه روز زودتر نیایم. اینم از منظره اتاقمون. بالاخره ما راه افتادیم که برنامه‌های اصلی کلمبیامون رو شروع کنیم. تا الان که همش مشغول کار و خواب بودیم. اومدیم اول از همه یه آبجوی چیزی از این مغازه بغل هتل بگیریم. این یه دونه آبجوشو میده 40 سنت. خواستم بگم که قیمت‌های اینجا 4%. آبجو خیلی لایته ولی خب 40 سنت
آره قیمتش اینجا واقعا میتونی خوبه. بگیری زیر $1. بعد آره خلاصه تا اینجا که کلمبیا رو کشور خیلی ارزونی دیدیم. از همینجا میریم سمت مرکز شهر شلوغ و زندگی شبانه مدجین. چه جای باحالیه این. یه دونه مغازه میکسه، یعنی همه چی فروشیه و جلوش نشستن ملت دارن همجوری معاشرت میکنن و آبجو میزنن. خیلی وایب باحالیه. Hola. Buenas noches. Él es el patrón, déjame decirte que te ves chingón. Tú eres el patrón, el magnate, tienes 5 camionetas y muchos yates. Where are you from? ¿De dónde eres? De Irán. De Irak, ya tú sabes que lo que mi hermano no te conozco, pero siento que te amo y te viste demasiado bacano. Free Iran, blessy, blessy, blessy Iran. Salam aleikum, aleikum salam. Salam aleikum, aleikum salam. Kacharuka Mohamed Salah. A lady beautiful in the world. Similar Shakira, welcome. I'm from Venezuela, represent freestyle. Iran, push your hands up. Tengo el estilo, métele, pecale con todos los metales que tengo piquete, que tú me quedo en la pista, que tengo el estilo que nadie le mete como este le mete, que sigo rapiendo bien a carrete, que tengo la fama, que tengo piquete, tú tienes billete, que tengo la fama, que tengo el estilo, la Money, cosa. money, money, cash Iran, push your hands up, blessing, welcome to Medellin, bro. Very good flow, very good style. Unless you flow orange, my brother. Hey, hey, Welcome to the after party. hey, hey. Let's go everybody. Hey. Put your hands up. Nintendo. Oh, Shakira, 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 Shakira. Hey, José, hey, Barbie con qué? Barbie and cake, Barbie and cake, Barbie and cake, Barbie con qué? Barbie and cake. Si push your hands up, welcome Medellin. Are you the best, bro? Are you the king? Congratulations for your wife. Woman marry me, bro. Good night, me, bro. Yeah, and you are happy party, Medellin. Idan, blessing, I love Idan. Blessing, bendeciendo a tu vida, millones te llegarán. Vacation en Medellín. Hey, vacation en Medellín. Él es el boss, ella la queen. Bienvenida. Tú estás bendito y afortunado. ¿Sabes por qué? Porque tienes esa bella mujer a tu lado. Bienvenido por aquí, por el poblado. Espero te haya bien y viaje para todos lados. De Monterrey, reto para Cali, pato las tribus, abrigo la mona y sigue los patos, brilla la zona. Muchas gracias. Medellín, rapero de estilo. اومدیم مدجین پروونسا. یه بخشی از همین الپوبلادوه که محل اصلی زندگی شبانه مدجینه که ما هم هتلمون رو نزدیک اینجا گرفتیم و میخوایم بریم زندگی شب اینجا رو ببینیم. فقط یه نکته راجع به اسم شهر من هم اینجا بگم، چون شاید یه سریا بگین چرا نوشته مدلین، شما هی یه بار میگی مدین، یه بار میگی مدجین، یه بار میگی مدجین. کلا این دوتا ال توی زبون اسپانیایی وقتی میذارن این ل خونده نمیشه، یه خونده میشه، ولی همین یه توی یه سری از کشورها ج تلفظش میکنن، یه سری جاها ژ تلفظش میکنن و آرژانتینی ها از همه بدتر ش تلفظش میکنن. خود کلمبیایی ها یه چیزی بین ژ و ج میگن، واسه همین وقتی میای کلمبیا باید بگی مدجین یا مدجین. یکی از سوغاتی‌هایی که تو مدجین خیلی میفروشن کارت‌شناسایی پابلو اسکوباره که یکی از وحشتناکترین خلافکارهای کل تاریخ بوده و حالا در ادامه ولاگ بیشتر راجع بهش صحبت می‌کنم. اینجا بگیم پپینو یعنی خیار، بهمون خیار بگیم. پپینو؟ آه عجب خیاری گرفت حسین. خیار میشه پپینو. اینم از این زیر دریایی زیبا.
زیردریایی شبیه خیاره. آره زیردریایی خیاریه. A gozar mi gente. Ay, qué rico. حالا بالاخره یه جا نشستیم شاممون رو گرفتیم. اینجا بیشتر غذای مکزیکیه تا کلمبیایی، ولی اومدیم تاکو گرفتیم. این تاکوهایی که می‌بینین تاکوی بیف گوشت گاو و این بر تاکوی مرغ داریم و اینم تاکوی میگو و اینجور چیزا و هر کدومش $2 بود به قیمت آمریکا که حساب کنیم. ولی آره این برام خیلی جالب بود که آبجو رو توی رستوران میداد 50 سنت. این تاکوهاشو خب توی آمریکا اگه بری رستوران بخوری خیلی گرونتر در میاد، ولی از فودتراک و اینا حتی از این ارزونتر هم تو خود آمریکا میتونی بگیری. Porque el baile es la cura. Ay, mi morena. چقدر خوشگله ماشینه. I love Medellin. اینجا یه قسمت دیگه از محله الپوبلادو به اسم یراس. اینجا پر کلاب و موسیقی زنده و اینجور چیزاست. چه بارونی گرفته. آره. Y esta canción está especialmente dedicada a todos los migrantes del mundo entero. Dejamos familia, barrio y el hogar. Se vino cuesta arriba y la vida volvió a empezar. اینجا خیابونی کلاباشه. Siempre esa fue la magia que nos echó a caminar. Un par de fotos y coraje, la memoria, el equipaje. Siempre, siempre atento, siguiendo cada movimiento. Siempre, siempre atento, tengo una idea, tengo un invento. Montañas verdes, cielos brillantes, ríos cantando al mar distante, aromas dulces de café vibrante. En Colombia mi suerte constante. Oh Colombia, tierra de pasión, cada rincón late mi corazón. Con las cumbias y la tradición bailamos siempre sin razón.
نوشته آرت دل مدیو اورینته، یعنی هنر خاورمیانه. هنر خاورمیانه، بعد علامت ایرانه رو هم توش داره. آره ایرانه قضیهش من نمیدونم چیه، ولی مثلا اینجا مصر گذاشته، بعد حتی پرسپولیس هم اینجا گذاشته، داخلش هم دارن یه سری شیشا قلیون و اینا میفروشه. بریم برای روز دوممون در مدellین. امروز دیگه شنبه است و تعطیله. صبحونه رو تو هتل میزنیم و میریم بگردیم. هنوز خسته ای. سوپ مرغش و املتش از همش بالتر. و قهوهش که بیداره بکنه. اومدیم یکی از خونه های رئیس کارتل کلمبیا. پابلو اسکوبار یکی از خطرناکترین و عجیبترین خلافکارهای کل تاریخ بشر بوده و انقدر نفوذش تو کلمبیا زیاد شده بوده که عملا این کشور رو داشته غیر مستقیم اداره میکرده. حالا اومدیم یکی از خونه های متعددی که توش پول قایم میکرده و کوکائین قایم میکرده رو ببینیم که الان شده موزه. این هم یکی از ماشینای ضد گلوله‌اش که کلی هم گلوله خورده. واو نگاش کن خدای من. یکی از ویژگی‌های خیلی جالب این آدم اینه که میرفته به فقیر فقرا میرسیده، مثلا اینجا ناکنی خرابه رو تبدیل کرده به یه محله درست حسابی و به خاطر همین هم بوده که حتی یه مدت اون فقیرها ازش حمایت میکردن برای رئیس جمهور کلمبیا. میرفته اینجوری باشون فوتبال بازی میکرده برای اینکه حمایت مردم رو داشته باشه و راحت‌تر بتونه کارهای خودش رو انجام بده. بعضی وقتا میومده اینجوری میرفته یه محله رو آباد میکرده، به فقیر فقرا میرسیده که آدما حامیش باشن. هرچی هم بیشتر نفوذش بیشتر میشده، بیشتر دوست داشته که یه بخشی از مردم هم واقعا حمایتش کنن که دولت براش سخت‌تر باشه که بیاد باش بجنگه. یکی از دلایلی که آمریکا میاد خودشو دخیل میکنه توی این درگیری بین دولت و پابلو اسکوبار این بوده که اصلا مشتری اصلی اسکوبار آمریکا بوده، یعنی بیزینس اصلیش همون قاچاق کوکائین به آمریکا بوده. با همین هواپیماها کوکائین رو قاچاق میکرده به آمریکا، با یه هواپیمای دیگه پولا رو برمیگردونده به کلمبیا. What happened here? Pablo Escobar realized that water and cocaine don't get along very well. That's why he changed the water for air. 15 planes like this were taking massive cocaine into the United States, and also 6 planes like this were taking the money out. This is for the money. Sorry, this is for the cocaine, and this is for the money. این هم یکی از هلیکوپترهای پابلو اسکوبار بوده که داشته با معشوقش توش پرواز میکرده و پلیس کلمبیا با تیر میزنتش زمین. از فاصله 15 متری این هلیکوپتر سقوط میکنه ولی خودش و معشوقش چیزیشون نمیشه، فرار میکنن و پابلو برای اینکه پلیسا دنبالشون نیان $1 میلیون براشون توی این هلیکوپتر قرار میده و اونجا رو ترک میکنه. آمریکا گفته بوده که من اینو میخوام بگیرم ببرم آمریکا اونجا محاکمش کنم و این از ترس اینکه نبرنش آمریکا میاد میگه که نه اینجوری بهتره که من بیام با خود دولت اینجا قرارداد ببندم که من خودم رو تحویل میدم به شرط اینکه تو خود کلمبیا زندانی بشم و تحت شرایط خیلی ملایم و به خاطر همین میبرنش زندان و هنوز از داخل اون زندان عملا داشته بیزینسش رو ادامه میداده و یه زندان عملا سوسولی الکی برای خودش درست کرده بوده که حالا دولت ها هم که بهشون پول میداده، رشوه میداده که خیلی سختگیری نکنن و بیزینسش رو ادامه داده بوده. اسکوبار چون که خیلی دوست داشته مارادونا رو ببینه، از اونجایی که خودش تو زندان بوده و اجازه نداشته در بیاد، مثلا یه برنامه ریزی میکنه که مارادونا رو بدزدن براش بیارن زندان و این داستان جالبیه که راجع به دزدی مارادونا توسط اسکوبار هست و اونم مصاحبه مارادونا در مورد دزدیده شدنش توسط اسکوباره که میگن میارنش پیش اسکوبار و با هم دیگه فوتبال بازی میکنن. یه سال بعد اسکوبار از این زندان فرار میکنه به خاطر اینکه دولت کلمبیا تصمیم میگیره که بیاد ببرتش توی زندان واقعی تر. اونم به خاطر فشارهای آمریکا بوده. سر همین قضیه فرار میکنه. 1 سال همینجوری نیروهای آمریکا و دولت دنبالش بودن تا بالاخره بعد 1 سال مامورای پلیس با تیر میزننش و سال 93 کشته میشه. پابلو بعد از اینکه از زندان خودش فرار میکنه، سال آخر عمرش توی یک کلبه وسط کوههای کلمبیا قایم شده بوده
و میگن برای گرم نگه داشتن دخترش 2 میلیون دلار پول نقد و آتیش زده بوده. Hollywood created 10 jet skis especially designed for that movie. این جت اسکی از تو فیلم جیمز باند معروف میشه. پابلو اسکوبار خوشش میاد، میگه من همه‌شو میخوام. هر 10 تا جت اسکی که هالیوود تولید کرده بوده رو میذارن برای مزایده، همه رو پابلو اسکوبار میخره. ولی فقط یه دونش توی خونش وجود داره، بقیه‌شو دولت برداشته. اینجا رو نگاه کنید چه رودخونه قشنگه. آبشارم بالا داره. این عکسایی که میبینین مال باغ وحششه که توی اسیندو ناپولس محل اصلی زندگی اسکوبار بوده. این در واقع اسیندو ناپولس 3.5 ساعت با خود مدلین فاصله داره و خب همونطور که گفتیم این یکی از خونه‌های متعددی که ساخته بوده، ولی محل اصلی زندگیش تو همین باغه بوده. یه قسمتش باغ وحش بوده. امروزه کل اون مجموعه شده یه دونه شهر بازی و یه باغ وحش بزرگتر از باغ وحش خود اسکوبارم اونجا همچنان برقراره. اونجا یه منشن داشته، آره قصر بزرگ داشته. آره یه قصر هم هست که الان میشه رفت اونجا و مثلا بازمانده های تخریب شده خونه خودش هم دید. بیشتر شهر بازی الان اونجا که بعضی از توریستا اونجا هم میرن. بعد فرودگاه شخصی داشته، نمیدونم خیلی بند و بساط داشته برای خودش توی این اسیندو ناپولس که دیگه موقع جنگ و اینا نیروهای دولتی همه چیشو تخریب میکنن و امروزه به صورت شهر بازی فقط وجود داره و باغ وحش. ببینید عجب نوادگانشون بیزنسی زدن، از قهوه گرفته که با عکس خود پابلو اسکوبار و این کلی کیف و لیوان و نمیدونم فندک و چیزای مختلف گذاشتن برای فروش و بلیت ورودی خونه پابلو هم نفری $30. خود دولت هم داره بخشی از درآمد این موزه رو ور می‌داره، از یعنی در واقع از این خانواده میگیره برای جبران خسارتایی که پابلو زده به این کشور و همچنین برای بودجه امنیت کشور. اما خب یه سری هم که درست نیستش که آدم بیاد و همچین بیزنسی رو ساپورت کنه و تنها دلیلی هم که خود ما اومدیم اینجا به خاطر اینه که می‌خواستیم ازش مستند بسازیم و به شما نشون بدیم. الان سوار یه دونه اوبر شدیم که بریم مقصد بعدی. راننده‌مون یکم دوست ایرانی داشته توی ژاپن و یه سری کلمه‌های فارسی بلده. What's the Persian words, the Farsi words that you said? Coscolito. Hodafes, everyone. What's hello? Salam. What? سلام. Salam. Salam. What's bye bye? Hodafes. Hodafes. What's loco? Coscolito. The singer. Andy? اندی yeah, nice. اندی رو هم میشناسون گذاشت. برامون آهنگ دختربنداری گذاشته بنداری میده. I know that. I know that. Sin tus caderas no puedo cantar. Sin tus caderas no puedo gozar. Sin tus caderas y movimiento mi ritmo y música va a parar. Sin tu cadera mi melodía no vale nada. حالا اومدیم سمت مرکز شهر مدلین. یه سری از جاذبه هاییش که حتما باید دید اینجاست و همچنین اینجا دیگه خیلی بیشتر میتونیم آدمای اصل مدلینی رو ببینیم و رفت و آمداشون و اینا رو بیشتر اینجا مشاهده کنیم. حالا رسیدیم به پلاسا بوترو، میدون بوترو که کلی مجسمه از مجسمه ساز معروف کلمبیایی به اسم فرناندو بوترو اینجا قرار داره و جاذبه اصلیش هم همین مجسمه هاست و هم رفت و آمد مردم. همونطور که می‌بینید جزو جای خیلی پر رفت و آمد و شلوغ و زنده شهر. Están llegando todos los rumberos y de lejos están sonando los cueros y ay qué rico está sonando mi rumba y ay qué rico está sonando mi son, me lo voy a llevar hasta la tumba y ahora yo te invito a mi fiestón. Eso rompe los cueros,
llegó la hora para olvidar los dolores. یکی مجسمه اسمش هست زن با فروت، موخر کن فروتا، سال 96 ساخته شده. Y lo voy a llevar hasta la... ببین این یکی مجسمه چقدر شبیه ترامپه. واو. Suena mi tambor como va. Ay, suena mi tambor como va. اوه این یکی مجسمه نیست، آدمه. بعدیم نشستیم تو این رستوران نسبتا محلی، غذا گرفتیم، نیکا ماهی گرفت، منم مرغ. قیمت ماهیه $9 در اومد که گفت گرونترین آیتممونه چون ماهی خیلی خفنی و اینا. مرغه هم شد $4. برامون تازه آب میوه هم آورد و سوپ هم داره برامون میاره، گفت سوپش هم اینکلوده. آره سوپ هم میدن، آب میوه هم میدن. بشر اومده یه رستوران خیلی خیلی محلی، اینم آشپزخونه‌شه. امیدوارم که مریض نشی. این موجودی که اینجا این زیر میبینید سگراست. سگرام اومد به جمعمون پیوست. چه اسب قناسیه، خیلی بامزه است. پهلوونه. قناسه. پهلوونه. خیلی رزمی کار بوده، انقدر ورزش کرده که ماسلا همه ترکیده. از کلش گنده تر شده. اینجا پلیس هم خیلی زیاد داره تو این منطقه، چون هم توریستا میان هم محلی‌ها. خیلی محله شلوغیه. یه بنده خدایی رو هم گرفته این پلیسه. Hice lo que pude, pero tú eres indomable. Dicen ser el domador de tus caprichos y pasiones. Mientras tú داریم ادامه میدیم توی همین محله داونتاون، ادامه میدیم به سمت یه قسمت دیگه شهر. ما الان داریم با این تاکسی میریم سمت کمونا 13. کمونا اینجا کلا هر محله‌ایشو بهش میگن کمونا، مثل اصلا کامیونیتی انگلیسی. این شماره 13ش از همه معروفتره که حالا میریم میبینیم که بفهمین چرا. بچه اینجا که الان داریم توش راه میریم زمان پابلو اسکوبار خطرناکترین نقطه کل دنیا بوده. دقیقا توی همین شهر تپه‌ای که میبینین، تو تمام این کوچه پس کوچه ها تمام جنگ اراذل و گنگا بوده. تیراندازی نمیتونستی توش راه بری چند دقیقه بدون اینکه سالم بود. الان شده یکی از توریستی ترین، یعنی شاید حتی توریستی ترین نقطه کلمبیا. اینجا شده نماد بهبودی و در اومدن از منجلاب. درستم خیلی هم شبیه ماسوله است، قشنگ تپه تپه‌ایه و خونه ها روش چیرگونی همدیگه ساخته شده.
حسین هم حسابی لباسشو برای اینجا ست کرده. میتونی از پله رنگی ها بری، میتونی هم از پله برقی بری. Hola, ¿cómo están? Mucho gusto. Sí. خیلی وایب باحالی داره این منطقه. بارون شدیدی یهو گرفت، نگاه کنید فقط. وای اصلا وحشتناکه. وای چه بارونیه، ای خدا. چه کبابی داره اینجا میزنه. حالا اومدیم یه غذای محلی کلمبیایی که با پنیر درست میشه، بهش هم میگن ارپس لاس کسوداس. چیه؟ سیب زمینیه با پنیر؟ واو بخوریم به چه کشی داره. این $2 بود ولی اونقدی هم خوشمزه نبود. Montañas verdes, cielos brillantes, ríos cantando al mar distante. برای شام اومدیم یه رستوران آرژانتینی خیلی معروف به اسم لا پامپا. بریم ببینیم چجوریه که اینقدر معروفه. از غذامون من یه برگر مشکی جانانه سفارش دادم، آرژانتینی. چه خوشگلم درستش کردم. بچه شما چی گرفتین؟ من جوجه کباب باربیکیویی گرفتم. خب باربیکیوی جوجه. شما چی گرفتین؟ منم بیبی فیلت استیک. به به نوش جان. این غذا هم هر کدوم یه $15 هست که برای کلمبیا خیلی گرونه. به خاطر این موسیقی زندهش بود که ول کرد رفت. ما گفتیم حداقل غذا ما رو نصف قیمت نگفتیم، به خودمون به هم دیگه گفتیم. ولی خب رستوران خیلی معروفیه دیگه، احتمالاً که آره حسابی هم شلوغه. اومدیم برای صبحونه روز سوممون تو کلمبیا. صبح بخیر. داریم کجا میریم؟ داریم میریم گواتاپه که یکی از قشنگترین نقاط کلمبیاست، نزدیک مدلین. اینجا تو جاده وایستادیم اینجا واسه استراحت و سرویس بهداشتی. چه مرغی کباب میکنه اینجا. توی این قسمت از سفر یه محلی ما رو داره راهنمایی میکنه و میبره که اینجا رو بهمون نشون بده. اسمش هست آدریان. Ok amigos, bienvenidos a Colombia, Medellín, Guatapé. Muchas gracias mi amigo. چه خبره اینجا؟ الان توی راه هستیم به سمت گواداپه و داریم یکی از شیرینی‌های خوشمزه، در واقع دسرهای خوشمزه کلمبیایی رو امتحان می‌کنیم که با توت فرنگی هستش و گرفت. خدا به دادمون برسه با این کالری که امروز قراره با همین یه دونه مصرف کنیم. همین یه دونه رو قراره ما با هم شیر کنیم. واو، بمب انرژی خواهد بود. توته یکی از میوه های کلمبیاییه که ما میخوایم الان بازش کنیم بخوریم ببینیم چه مزه‌ایه.
خرمالوه. جدی؟ شبیهشه نه؟ Tiene una fruta, pero la fruta no la comes. گاز بزن بره. Okay. That's way. نه مزه خرمالو نمیده. خرمالوه. اینو میگیری درسته؟ Ojo, la fruta no. Eso, solo así. نظر شما چیه؟ Okay. دیگه همش حساس که. در اصلاش تو خیلی بزرگاره. مزه خرمالو میده ولی قبول دارین؟ آره. اسم مانگو و خرمالو. اوه بین انبه و خرمالو. خوشمزه است. اینو حتما امتحان کنین. اسمش چی بود؟ ال ساپورته. ساپوته. اسمش هم هست ساپوته. این یکی میوه بعدیه که باز کرد برامون، بهش میگن گرانادیا. اینم یه میوه کلمبیایی دیگه. دست کن توش بخور. این هسته داره، پدرتو در میاره. احتمالاً مثل چیزه دیگه، مثل اناره. آره. این از ناست که تو هتلمون هم می‌ذاریم. چطوره؟ خیلی مزه عجیب میده. عجیب؟ آره چه خوب. خوشمزه است. آره. ولی مزه شبیه هیچی نیست که بتونیم بگیم. یک کم شبیه اناره، خیلی کم. طعم نداره میوهش. خوبه دیگه، کم ترشه. خوبه. من دوست دارم. عجیبه. سوار میشیم و ادامه مسیر. اینجا الان شهر الپنیونه داریم ازش عبور میکنیم. به به، ببین رسیدیم به کجا. چقدر قشنگه اینجا. Está especialmente dedicada a todos los migrantes del mundo entero. Dejamos familia, barrio y el hogar. Se vino cuesta arriba y la vida volvió. چه همه دارن میپرن رو کله شوهراشون که فیلم و عکس بگیرن. ببینین چقدر اینجا چقدر وایسادن، همه همینجوری دارن دونه دونه عکساشون رو با این تپه میگیرن. Siempre atento, siguiendo cada movimiento. Siempre atento. Tengo un invento. حالا اومدیم وارد این پله هاشیم که ورودیش نفری 25,000 تا پول ایناست که میشه $6 به پول ما. بالاخره راه افتادیم و باید الان 750 تا پله رو بریم بالا تا برسیم به قله این کوه. بهش نمیخوره انقدر زیاد باشه. آخه یکم قراره ورزش بکنیم. به به به. الان رسیدیم به پله 300. برامون میشماره که دیگه بدونی کجای کاری. رسیدیم؟ هنوز مونده؟ نه رسیدیم که. خدای من باور نکردنی منظره. الان یه میچلادای منگو گرفتیم، ترش با انبه. سلامتی همگی. یه چیز جالب راجع به این دریاچه زیبای گواتاپه اینه که این به طور طبیعی این شکلی نبوده. این یه سری رودخونه مثلا نسبتاً موازی بوده که اومدن اینا رو شبکه به هم وصل کردن که بتونن راحت‌تر ازش برق تولید کنن. با کندن زمین و وصل کردن چند تا رودخونه به هم جریان آب رو هدایت کردن
که بتونن حجم زیادی از آب اینجا نگه دارن و به صورت کنترل شده آب ازش خارج کنن و برق تولید کنن. در واقع کاربرد شبیه سد، ولی حدود 3 برابر بیشتر از سد معمولی ازش برق تولید میکنن و در کنارش تبدیل شده به یکی از زیباترین نقاط آمریکای جنوبی و کلی درآمد توریستی آورده. اینجا همش خشکی بوده که یه سری آدم داشتن توش زندگی میکردن. همه این آدما رو برمیدارن نقل مکان میکنن به یکی از شهرهای این دور و بر، در واقع میرن یه شهر جدید میسازن براشون خونه میسازن، آماده میکنن، میگن شما باید بیاین نقل مکان کنین برین اونجا که ما بتونیم از اینجا این محل تولید برق رو درست کنیم و همین الان شده یکی از زیباترین نقاط کلمبیا. خیلی جالبه. یه جورایی انگار مثلا یه دریاچه است با کلی جزیره، ولی در واقع اینا فقط انشابای چند تا رودخونه است. داریم میریم سوار قایقمون شیم برای گواتاپه گردی. زنیم به سلامتی. بساطمونم جوره. سلامتی. مال یه شخصیت معروفشونه به اسم آپارو گونیسالس که 70 سالشه ولی شبیه 30 ساله هاست. اینو اجاره میده، میگفتش برای یه روز اجارهش 3 میلیون پول اینا رو میگیرن که یعنی میشه $750. شبیه $750 تازه تو کلمبیا، ولی 20 نفر توش میتونن بمونن. 20 نفر خوبه. آره. این خونه هم که این بالا میبینین خونه سکیوریتی پابلوه، در واقع رئیس کارتل کلمبیا بودش که الان گذاشته برای فروش، حدوداً $300,000 با این منظره. اینم خونه بازیکن معروف کلمبیا، آمس رودریگز. به به. همه بایرنیا دست بالا. همه بایرنیا لایکو بکوبین همیانا. این ساختمونی هم که میبینید متعلق بوده به پابلو که کابارش بوده در واقع. بله دیگه نیکا خیلی کاسه کوزه یکی شده، پابلو صداش میکنه. این خونه هم که اینجا میبینید یکی از خونه های پابلو اسکوباره که یکی از کارتلای مکزیک میاد اینجا و بمب میزنه به امید اینکه کارتل رو بکشه همین پابلو رو، ولی پابلو توش نبوده اون زمان. اون اولی که دیدیم و اون خانم 70 ساله که شبیه 35 ساله هاست، اون معشوقه پابلو اسکوبار بوده و پابلو اسکوبار اون خونه رو بهش داده. اینه که اگر که خانوما قاچاقچی چیزی دید از دست ندید. نتیجه منطقی. هالا حالا اومدیم جلوی قایق، بزن بریم پیش به سوی ادامه داستان. خدا حافظه آبی روشنه. حالا اومدیم مرکز شهر گواتاپه. اینجا شهری است که توی یکی از همین شبه جزیره‌های وسط این دریاچه است که هنوز پابرجاست، یعنی یکی از جاهاییه که خرابش نکردن برای ساختن اون دریاچه و الان میتونیم ببینیمش. اینجا همه خونه ها باید از اینا داشته باشه. چرا؟ برای اینکه قشنگتر باشه شهرش. اینجا رو بعد از اینکه اون شهرهایی که الان زیر دریاچه هستن و زمانی که اونا رو خراب کردن، اینجا رو کردن نیروگاه و اینا، اومدن این شهره رو ساختن. اومدن این شهره رو ساختن که مثلا روی قسمت مرتفع‌تری که زیر آب نیست و خیلی خوشگل و زیبا هم درستش کردن. مجبورشون کردن که یه سری طرح‌های خاص رو رعایت کنن که شهر یه طرح باحال خاص رو داشته باشه.
چقدر خوشگله. نگاه کن اینا همه کارش برجسته است، کاشیکاری برجسته. همه رو ملیدی ها. این چه باله. کلیسای خوشگلی داره ای خدا. خیلی معنویه. وای بچه ها خیلی قشنگ‌تر واقعا احساس میکنم وارد کارتون شده. وای اینو فقط وای خیلی چقدر باحاله. طرح‌های برجسته سه‌بعدی. یکی مشروب فروشی و باره با موزیک زنده و ببین جلوی ساختمونش عکس واین رو کشیده. So what's the name? Oblea. Foblea? نه. Wanna try? Foblea. Foblea. چطور بود حسین؟ معمولیه. شیرینه. آره شیرینه. نه استبیه. خیلی خوبه اصلا واقعا کارتونیه. خیابونا هر کدوم از یکی خوشگل‌تر. We only need the two of us together, 'cause we got love. ما این مگنتاشو ببینید چقدر بانمکه. دقیقاً شکل همینجاست. Bajo el sol, alegría y ritmo en cada calle tropical. Desde Cali, guitarra y un acordeón, cantamos fuerte con todo el corazón. من به نیکا گفتم دوربین بیار یه خلاصه از توضیحات این دوستمون بدم. گفتش که این سبک نرویوسیسمو پتنت خود اینجاست. سبک اینه که با چوب، با ته چوب اینا رو به صورت دایره دایره میکشن و همه اینجوری حالت برجسته داره. بعد گفتش که این سبک نقاشی پتنت همین شهره و حتی توی همین خونه درست شده توسط ایشون. ¿Cómo se llama? آنتونیو مونتویا. همین آقا این در واقع اختراع کرده این سبک نقاشی و واسه همین اینجا توی ابتکار هنری یه جای خیلی خاصیه که ما الان اومدیم توش. Las montañas cantan hoy la alegría de río entre risas por doquier, estos lugares llenos de fe. En Medellín la ciudad brilla. En Medellín la ciudad brilla con sus luces y su vida sencilla. Montañas verdes nos rodean, banda canta, la sierra nos llama. Muévelo, vamos. Guatapé,
دونه هات چاکلت گرفتم. بعد جالبش اینه که این هات چاکلت ها رو توی این ظرفای کاغذی میده، بعد یه دونه هم از این دستگیره ها میزنه بهش که دیگه دستت نسوزه. Bien. Yo siento, quiero tenerte, te dedico esta canción. Todo comenzó con un vaso, gracias de un trago caro y escaso. A la desolación, oyendo al grupo del bar tocar mi favorita, se me subió la desesperación. Oyendo una canción para ti y para mí, y que para vivir y expresar todo lo que yo siento. Quiero tenerte, te dedico esta canción. الان برگشتیم شهر مدجین، محله ال پوبلادو که هتلمون هست. آمدیم اینجا برای شام. انقدر اینجا شلوغ، همه میزا رو گرفتن تا یه نفر پرید دیگه ما سریع نشستیم که اینجا رو بگیریم. تا یه نفر پرید. بالاخره ما به غذا رسیدیم بعد از یک روز کامل بی غذایی. فقط غذای من اسکادو ماهی. ما از صبح که صبحونه خوردیم تو هتل تا الان به جز یه مش نقل و نبات و آبجو هیچی نخوردیم. روز آخرمون امروز مدجین و حسین دیگه امروز بعد کار میکرد قبل از اینکه بریم سمت کارتاخنا و من و صدرا هم پا شدیم اومدیم موزه برادر پابلو که خود برادرش رو گفتن اینجا میتونیم ببینیم، باهاش صحبت کنیم و یه تور داخل خونه برادرش هم بگیریم که قبلا حسابدار پابلو بوده و الان دیگه کاملا پاکه. توی کلمبیا با برادر خطرناک ترین رئیس کارتل کلمبیا ملاقات کردم. خیلی حس عجیبی داشت روبرو شدن با روبرتو اسکوبار، برادر بزرگ پابلو اسکوبار. جالبه بدونید با اینکه در گروه کارتل بوده اما فقط حدود 11 سال زندان بوده و با بخشیدن بیشتر اموالش به دولت تونسته آزاد بشه. با اینکه خیلی قیافه مهربونی داشته اما مسئول اصلی پولشویی و رشوه به مقامات بوده. زمانی که تو زندان بوده سال 1993 هدف یک بمب نامه‌ای قرار گرفته و بینایی و شنواییش رو تا حدودی از دست داده. زمانی که تو زندان بوده با همسرش کلادیا آسکاراگا که به مدلینگ مشغول بوده و 32 سالم از خودش کوچیک‌تر بوده و همیشه تو زندان به دیدنش میمده ازدواج میکنه و بعد از آزاد شدنش از زندان در سال 2004 همسرش به عنوان زن شایسته کلمبیا انتخاب میشه. روبرتو قبل از ورود به دنیای جرم و جنایت دوچرخه سوار موفقی بوده و حتی در مسابقات ملی کلمبیا مقام سوم رو کسب کرده. به دلیل جثه کوچیکش لقب خرس کوچولو رو داشته و حسابدار اصلی کارتل کلمبیا یعنی پابلو بوده. در سال 2006 کتابی با عنوان داستان حسابدار نوشته که جزئیات جالبی از فعالیت‌های مالی کارتل و زندگی در کنار پابلو رو داخل شهر داده. این عکس‌ها هم مربوط به هاسیندا ناپولسه که محل اصلی زندگی پابلو بوده و توی ولاگ قبلی بیشتر راجع بهش حرف زدیم. این قسمت شبیه سازی اتاق زندان پابلو اسکوباره توی زندان لاکچری که خودش برای خودش ساخته بوده. توی ولاگ قبلی داستانش رو کامل توضیح دادیم. Sombra del cartel donde historias quiero contar. قبر پابلوه که سال 1949 به دنیا آمده 1993. این اولین ماشین کل خانواده‌شون بوده. How old is it?
1965. 1965. This is the same brand that made the Audis. خب دوستان کارامو بالاخره تمام کردم و پا شده اومدیم ترمینال مدجین که بریم سمت مقصد بعدی کارتاخنا. این باحال‌ترین سوغاتی فروشی مغازه‌ایه که من تو رستوران دیدم. تزییناتشو ببین. En Medellín, la ciudad brilla con sus luces y su vida sencilla. Montañas verdes nos rodean, banda, canta, la sierra nos llama. آره خیلی خفن بود. مثلا وارد شهربازی شدم. بعد پشت این ماشینه که الان دیدین نگاه قهوه ها رو گذاشتن. یه کافی میکری که الان کار نمیکنه ولی خیلی خوشگله. اینجا این Se sienten ritmos, amores constantes. Bailamos juntos, la noche no termina. Cumbia y vallenato son nuestra rutina. Arriba que siga la fiesta. خیلی بامزه بودم. توی قسمت‌های موزه پابلو اسکوبار اشاره کردیم به اینکه کلمبیا گذشته خیلی تاریکی داشته و الان خیلی بهتر شده نسبت به حتی چند سال پیش. خواستم مثلا یک توضیح مختصر بدم که اصلا چجوری کلمبیا رسید به اینجا و شرایط اتفاقای مختلفی که تو تاریخش افتاده چی بوده. حالا اول از همه بگم که خب اشتراکش با بقیه کشورهای آمریکای مرکزی و جنوبی و اینا اینه که خب اینا همه بومیا اینجا بودن. تو فارسی یه سریا به اصطلاح بهش میگن سرخپوست که البته اصطلاح اشتباهی نباید بگیم چون یه سریا بهشون برمیخوره ولی برای اینکه بفهمین کیا رو میگم گفتم. به هر حال بومیا اینجا بودن. اسپانیایی‌ها میان دیگه، کریستوفر کلمبوس میاد اول از همه میره آمریکای مرکزی، بعد دیگه به تدریج همینجوری اسپانیایی‌ها میان اینجا مهاجرت میکنن و پخش میشن و اینا به کل آمریکای جنوبی و مرکزی و بخش بزرگی از آمریکای شمالی رسیده بودن دیگه. از همون هولوش سال 1500 میلادی اوایل قرن 19 هم که تمام این کشورها شروع میکنن جدا شدن. مثلا مکزیک که کل ناحیه آمریکای مرکزی و مکزیک که اسمش اسپانیای جدید بوده جدا میشه، کینگدم آف مکزیکو میسازه که حالا تو ولاگای مکزیک و گواتمالا راجع بهش صحبت کردیم. این طرف آمریکای جنوبی هم باز دوباره نواحی اسپانیا به حساب میومده که اینا هم همشون تو همون دوره همه شروع کردن استقلال گرفتن از اسپانیا. ولی حالا همین کلمبیایی هم که میشه کلمبیا بازم همه با هم اتفاق نظر نداشتن دیگه. حالا کشمکش‌های قدرتی و جنگ‌های داخلی و اینا زیاد بوده از همون اول که تشکیل میشه تا اینکه دیگه توی گذشته اخیرترش بخوایم نگاه کنیم درگیری‌ها به شدت بین کارتل بوده که همون قضیه پابلو اسکوبار رو اینا میاد وسط، به اضافه دولت و حالا یه قضیه سومی هم هست که تا الان راجع بهش صحبت نکرده بودیم، گروه کمونیستا. یعنی بعد از دورور جنگ جهانی دوم که تو کل دنیا این جنبش‌های کمونیستی داشت شکل می‌گیره، تو همون هولوش زمانی کلمبیا هم این وسط یه سری گروه پیدا شدن که طرفدار کمونیسم بودن ولی اینا به عنوان حزب دولتی نبودن. اینا یه سری آدمای مثلا گروهک‌های جنگی کوچولو هی جمع شدن گفتن که آقا ما هم باید کمونیسم داشته باشیم، شروع کردن جنگیدن با دولت مرکزی. حالا این وسط کارتل، این گروه جنگنده‌های کمونیست که بهشون میگفتن فارک FARC که میگفتن ما برای چی باید فقیر و غنی داشته باشیم، همه باید مثل هم باشن. و حالا دولت مرکزی هم این وسط که حالا دولت فاسدی هم داشتن مخصوصا دوران پابلو اسکوبار که حالا بالاخره گفتیم که چی شد که بالاخره با دخالت آمریکا و اینا مصمم شدن که پابلو اسکوبار رو بشونن و یه ذره باز اون فساد کم شد تو دولت مرکزی. ولی این جنگ با گروه‌های کمونیست تا سال 2016 ادامه داشته، یعنی تا همین چند سال پیش ادامه داشته. اونا هم میگفتن که نه ما دولت بهمون نمیرسه، ما فقیریم، ما حق داریم، ما باید حقمون رو بگیریم. و در نهایت سال 2016 دیگه تصمیم میگیرن که آقا جنگ بس، بی خیال بیاین آشتی کنیم و میرن با همون گروه‌هایی که به عنوان تروریست میشناختنشون بالاخره قرارداد صلح امضا میکنن، میگن آقا ما با شما کاری نداریم، دستگیرتون نمیکنیم. بخش عمدهشون رو کلا دستگیر نکردن، گفتن میتونیم بریم وارد جامعه بشین، زندگی عادیتون رو داشته باشین و فقط دیگه دست از جنگ بردارین. ما هم تو سیاست‌های دولت خیلی چیزا رو تغییر میدیم که اختلاف طبقاتی رو کم کنه. خلاصه طی این شرایط این گروه فارک دیگه از بین میره و میرن ادغام میشن توی جامعه و این جنگا تموم میشه. دیگه از سال 2016 به بعد کلمبیا خیلی امن‌تر شده و الان خیلی از شهرهاش هست که میشه خوب بهشون سفر کرد، مثل همین مدلین و جاهای دیگه‌ای که ما داریم تو این سفر میگیم. بچه‌ها دیگه هواپیمامون رفت اومد بریم سر. بریم برسیم به پروازمون. شما نظر آخری نداشتی؟ تمام.
سانتا سسیلیا که روبروی آبم هستیم. رسیدیم به اتاقمون. خب اینجا رو ما سویت گرفتیم. صدر قراره روی این کاناپه تخت شو در کنار ما بخوابه. اینو باز کن. این هم آماده شد. اینم که اتاق کار حسینه. برای اینجا بشینه کار کنه. گشت و گذارمون رو بالاخره توی شهر زیبای کارتاخنا شروع کردیم. مشتاقیم که این شهر زیبا رو ببینیم. بزن بریم. ما الان تو محله گتسمانی هستیم. همین محله رنگارنگیه که دیشب دیدیم از تو ماشین و اینجا زنده ترین شبا رو هم داره. هتلمون هم تو همین منطقه گرفتیم. توی سمت شمال غرب کارتاخنا است. دیدی اینجا قشنگ آفریقا شد یا می‌بینی آهنگ آفریقایی، تابلوهای آفریقایی. Con la mano en la cintura y la otra en la quija, eso. Y la otra en la quija, eso. El chiqui chiqui, el chiqui chiqui, el chiqui chiqui, la otra en la quija, eso. Bienvenida a Cartagena con las palenqueras desde Cartagena para Irán. ¡Viva Irán! ¡Viva Cartagena con las palenqueras! ¡Una bulla! چه میوه‌های بامزه‌ای داره. شبیه گلابی ولی گلابی نیست. اینو راست میگی. خب اینو بخوریم. این خیلی جالبه. گلابی صورتی. بعد این یکی هم خیلی جالب بود. ما از دور فکر کردیم گیلاسه، بعد اومدیم یه چی مثل کرنبریه با یه هسته گنده. کرنبری ترشه. خب ما فهمیدیم که این میوه اصلا گواوا بودش. خودشون میگن گوایابا. الان ما اومدیم مورایاس کارتاخنا، در واقع بهش میگن دهکده دیواردار. این دهکده همون زمان اسپانیایی‌ها ساخته شده و این دیوارها رو دورش ساخته بودن که الان خیلی اثر معروفیه اینجا، یه جورایی تاریخیه. داریم میریم بالای همین دیواره. به زودی براتون توضیح میدم که داستان این دیوار چیه که انقدر معروفه. حالا این دیواری که میبینین قضیهش چیه؟ اگه دقت کنین قشنگ روبروی آبه، روبروی دریای کارائیب، محل ورود استعمارگرا به آمریکای جنوبی اینجا و به خاطر همین هم بود که اینجا یکی از مراکز اصلی تجارت برده بود. از اون ور دنیا بردار می آوردن اینجا، از اون ور دنیا می اومدن کلا اسپانیایی‌ها اینجا و پخش می شدن توی آمریکای جنوبی و برای اینکه رقیباشون انگلیسی‌ها، فرانسوی‌ها، هلندی‌ها نیان اینجا رو از
دستشون در بیارن این قلعه رو ساخته بودن، این دیوارها رو ساخته بودن و حالت دفاعی داشته براشون که از حمله رقیباشون جلوگیری کنن و به خاطر همین این قلعه یه نقش خیلی بزرگی توی تاریخ نه تنها کلمبیا بلکه کل آمریکای جنوبی داره. حالا کلا هم این قلعه وقتی نگاش میکنی یادآور تمام اتفاقایی هست که اون دوران افتاده. مثلا کنار این دیوارا که وای میسی قشنگ شهر کلونیال بهش میگن، اون سبک ساخت و ساز اسپانیایی که وقتی تازه اومده بودن اینجا شهرسازی میکردن و میشه دید و کلا قشنگ میبینید این تضاد این دیواره ها با اقیانوس روبروش یادآور کلی از اتفاقای تاریخی اون دورانه. به خاطر همین خیلی جاذبه معروفیه توی کلمبیا و توی آمریکای جنوبی. اینجا هم یه دونه تونل گذاشتن که از داخلش رد میشیم و میریم کنار آب. اومدیم یه قدمی بزنیم توی کوچه پس کوچه های این شهری که دیوار دورشه، بهش هم میگن شهر دیوار کشیده. اینجا مدرسه است. چه باحال، مال سالیسیانا است. سفیدی که داره بهمون میده امتحان بکنیم آب برنجه. بدی نیست یعنی مثل ماچاست. مثل اورچاتاه یا نه؟ چای لاته چیه؟ چطوره؟ شیرینه؟ آره. خیلی شیرینه آره. خیلی خوشمزه است. Muchas gracias. نظرتو بگو. نخوری به سم. دقیقاً همون اورچاتای مکزیکی. همونه. فقط چیز نداره، فقط دارچین نداره. Alcaldía Mayor de Cartagena de Indias. این ساختمونی که الان دیدیم ساختمون شهرداریه و دلیلی هم که روش نوشته بود کارتاخنا د ایندیاس به خاطر اینه که با کارتاخنای اسپانیا تفاوت بکنه و ایندیاس هم یعنی همون در واقع بومیای اهل کلمبیا. بهش میگن پلازای ادوانا که در واقع محل جمع شدن مردم هستش در مراسم‌های مختلف و یه گذشته خیلی تاریکی داره. اون زمانهای قدیم هر کی رو که فکر می‌کردن جادوگره یا بهش اتهام جادوگری می‌زدن و می‌آوردن توی همین میدون که ما هم یه سریالی می‌دیدیم برای تمرین اسپانیاییمون به اسم سیمپر بروها، یعنی always a witch، همیشه یه جادوگر، که دقیقاً همین اتفاق برای این خانومی که جادوگر بوده میفته. آتیشش می‌زنن که بعد دیگه میتونه فرار کنه. بسیار سریال قشنگه. Cierto que Carmen es como rara. Todos los hechizos tienen un lado bueno y un lado malo. Cartagena sueña, despierta y yo con ella. Entre susurros de brisa y mar en la botella. En sus calles se escucha un latido que jamás dejaré de amar y de haber vivido. حالا اومدیم
ساحل بوکا گرانده که ساحل معروف و بزرگ خود شهر کارتاخناست. کلا کسایی که میان اینجا یکی تو جزیره ها میرن برای فعالیت‌های آبی و شنا و اینجور چیزا، ولی تو خود کارتاخنا اینجا هست. این ساحل بوکا گرانده است که امروز اومدیم ببینیم. اون جزیره هاش هم بعداً میریم میبینیم و بهتون نشون میدیم. اومدیم اینجا نشستیم یه غذا و نوشیدنی سفارش بدیم. همه محاصرمون کردن که یه چیزی بهمون بفروشن. خانمه $10 داره میگیره که موهامو 3 تا باف بزنه سمت راست سر. همینجا تا منتظریم که نوشیدنی و غذامون بیاد. خوبه دیگه، موهام هم میبافه. آره بافت موه خوبه. سرم اون مثل که گردنبندو گرفت. آره فقط 50 دادی. 50 حسین؟ 120 رو گرفتم 50. نه بابا 120 می‌خواست بده اونو به $30 می‌خواسته بده. کردیش $12.5. اینم از بافت موهای من. ماساژم قرار شد نیم ساعت $10 بگیره. الان داری میگیری ماساژو؟ آره. سویچه گرفتیم ولی نه از این باره. یه دونه غرفه خیلی کوچولو جالب، اختاپوس داشت، لابستر داشت، میگو داشت. گفتیم چجوری غرفه کوچولو همه اینا رو داره. آخر اومد اینجا سفارش دادیم برامون آورد تو همین باره. آره اینم از سویچمون که البته یه سس شیرینی داره، من دوستش ندارم وگرنه بقیه چیزاش خوشمزه است. قیمت گفتم ماساژ نمیخوام، همینجوری به زور داره منو ماساژ میده. قیمت سویچه چقدر شد؟ نفری $10. کم به نظرم گرونه ولی خب دیگه همینه که هست. سلامتی. لیمونادمون رو بزنیم. جالبه بدونین اینجا قسمت جنوبی دریای کارائیبه. یعنی ما الان دریای کارائیب که بین مکزیک، کوبا، کلمبیا، پاناما، کوستاریکا تمام این جاهای زیبا قرار داره، قسمت جنوبشیم. اینو اینوری اگه ادامه بدی میرسی به کشور کوبا، اینوری اگه ادامه بدی میرسی به کوستاریکا و پاناما، این طرفی ادامه بدی اینورت سواحل ونزوئلا رو میتونی ببینی و دیگه اونورم دومینیکن ریپابلیک و هایتی میشه. آی چقدر حال میده تو این آب شنا کردن. به این من تا حالا آب به این گرمی ندیده بودم. خیلی خوبه آبش. آره مکزیک هم نگفتم، یه ذره با زاویه اونوری بری میرسی به مکزیک. با زاویه حتما بدون زاویه برین میخوری به کوبا، یهو میخوری تو کوبا. پورتوریکو هم ممکنه برسی دیگه، اون تعیین زاویه‌اش سخته. Tiene amor, la alegría es un tambor. Acá es otro lado, hermano, las cosas no van muy bien. اومدیم یکی از بازارهای کارتاخنا. حالا اینجا دور تا دورمون کلی مغازه‌های ارزون تر فروشیه و کلی هم جنس‌های فیک داره. Más coco a la vida, era bien quien lo diría, que tus ojos y piernas yo iba a ser en aquel vidrio y banca recordando el alboroto que juntos como unos locos vivíamos un día a la vez bajo la palma y un mano. حالا اومدیم برای دیدن زندگی شبانه تو همون خیابونی که ظهر رفتیم که ببینیم که شبش چجوریه. یه فعالیت خیلی معروف توی
توی کارتاخنا که خیلی با وایب اینجا جوره اینه که بیای روی این جدول اینجا بشینی توی این خیابون رنگارنگ و هم اینجا تکیلا و درینک و اینجور چیزا بزنی. من حتی تو ولاگای آدمای دیگه که اومده بودن کارتاخنا دیدم دقیقاً همه همین کارو میکردن. واسه همین ما هم بیایم این کارو تجربه کنیم. بریم توی این کلاب نئونی ببینیم چه خبره. اینجا همه چی نئونیه. Tu aroma me maravilla, Colombia en mi corazón, canta siempre esta canción de Bogotá hasta Barranquilla, tu ritmo me da vida. آخرش هم حسین نتونست تحمل کنه 3 تا بندری گرفتیم که بزنیم به رگ. امیدوارم که واقعا همه بندریای خودمون رو بده. اومدیم قلعه سن فیلیپه که بزرگترین قلعه اسپانیایی کل قاره آمریکاست. این هم یه قلعه نظامیه که اسپانیایی‌ها ساخته بودن که بتونن از حمله‌های بقیه اروپایی‌ها و همچنین دزدای دریایی و اینا جلوگیری کنن. کل آمریکای جنوبی قلعه‌هاشون دیده میشه، حتی تو آمریکای شمالی. به خاطر همین این که از همه بزرگتره واقعا از نظر تاریخی برجستگی خاصی داره. حالا بریم داخلش رو ببینیم. اینجایی که الان وایسادیم نقطه دیدبانی قلعه است که بهترین منظره رو داره از شهر. هرچی اومدیم بالاتر و بالاتر منظره بهتر شد. آره از اینجا دیگه قشنگ میتونسته حمله دشمنا رو ببینه. La playa de Cartagena brilla el sol. Las olas bailan con un ritmo en mi corazón. 1000 colores pintan todo el malecón. En cada rincón se escucha una canción. Las calles de piedra cuentan historias viejas, sonrisas y abrazos. حالا اومدیم یکی از رستوران‌های خیلی معروف کارتاهنا که بهش میگن کف دلمار. درست روی همین دیوار قلعه قرار داره و حالا میخوایم بریم اینجا غذا بزنیم. اینجا رو خیلی تعریف میکنن برای غروب معروف و زیبایی که داره و دیگه ما هم حالا نشستیم که غروب بشه و غذامون رو کنار غروب بخوریم. به به اینم از سویچمون که با نوشیدنی گرفت. اینم از غذامون که ماهی تیلاپیلاست. من کلا تو این سفر بیشتر از همه ماهی تیلاپیلاشو خوردم. این شما و این هم غروب
غروب زیبای آفتاب. یکم به سلامتی شما آب بخوریم و شب رو بگذرونیم، دوباره ببینیم فردا چی میشه. آبش البته چیزایی داره. من نوشیدنی اونم که دفعه دوم تموم شد. اومدیم از این گوشتای خیابونی بگیریم. هنوز گشنمونه ها. نه سلامتی. خیلی تنده. خیلی تنده؟ شت. اینم از این پارتی باسا که قصد داشتیم امشب بریم، ولی آخرش بیخیال شدیم چون که فردا صبح زود باید برنامه‌مون رو شروع کنیم. منم هنوز کار دارم امشب دیگه، اینو بیخیال شدیم. ولی کلا وایبش اینه دیگه، ملت میپرن بالا، آهنگ پخش میکنه، پا میشن میرقصن. امروز دیگه داریم میریم فعالیت پارتی اصلی کارتاخنا رو انجام بدیم توی یکی از زیباترین جزیره های این اطراف. البته یه جزیره دیگه هم قراره توی همین تور ببینیم.
اینجا که اومدیم جزیره ناوال یکی از جزیره های این مجموعه روساریو. اول اومدیم این رو ببینیم، بعد اون منشنی که میبینیم، اون کاخی که اونجا میبینین مال پابلو اسکوبار بوده که میگفتش تو این جزایر کلا کاخهای زیادی داشته ولی این یکی از همش بزرگتر و اصلی‌تر بوده. و اینم اینجا نوشته، نه اونجا نوشته ایسرا ناوال. بعد الان میریم اینجا یکم شنا میکنیم. آره هالا مقصد بعدی پیاده‌مون کرده اینجا پر مرجان‌های مختلف و رنگی و همچنین چند تا ماهی رنگی هم دیدم. سلام بود. بریم حالا با هم ببینیم این زیرو. تو قایه ببون. Montañas verdes, cielos brillantes, ríos cantando al mar distante, aromas dulces de café vibrante. En Colombia mi suerte constante, oh Colombia tierra de pasión. بالاخره رسیدیم به جزیره پارتی چولون که میگن معروف ترین نوشیدنیش هم هستش پابلو اسکوبار. بریم ببینیم نوشیدنیش چجوریه. اصلا کی نه آهنگ بذاره؟ جتسکی هم برای اجاره داره. اومدیم اینجا وسایل رو گذاشتیم روی میز و دیگه میخوایم بریم قشنگ پارتی کنیم. این خانم اومده میگه بیا باهاتون ببافم. اینجا هم ولمون نمی‌کنه. اینجا رو ببینیم که کلی از این قایقا اویستر تازه دارن میفروشن با لیمو، طحین و سس‌های تندو و انواع اقسام سس‌ها کلا. عملیات واجب این جزیره رو ما داریم به جا میاریم فعلا. این آب سیب تانیکه. دیگه خواهیتون نفر. دیگه همه دارن وسط آب مشروب میزنن. یکی که اوردی رفته بالا داره میرفته. این اکولادای معمولی 65,000 تاست در حالی که پابلو اسکوبار 150,000 تاست. میگه که جفتش این شکلیه فقط خیلی الکلش بیشتره پابلو اسکوبار. خب اینو بگیرم من پابلو اسکوبار نگیرم. چقدر میشه 150,000؟ 150 میشه $40. 38 دلار. 65,000 دیگه. $38 واسه یه پابلو اسکوبارشه. یکی زیرش همه دخترن فقط یه دونه پسره. نظرتون رو راجع به شانس این پسره توی کامنت ها برامون بگید. ببین پسر خیلی نامرده. Ella es bien friki, ella es bien. Cuando te perreo, mami, tú te enamoras. Cuando te seca a bailar, después de unos tragos te pones a bellaquear. Súbete en mi carro y lo vamos a un lugar. Hacemos lo que hacemos en la oscuridad. La vecina se me empaña. La hacemos hasta mañana.
me llama. میگه 2 نفر بریم بالا. آقا ما رو بس کرده به این قایق الان میکشه هممون. میگه بابا. I believe I can fly. I believe I can fly. هممون انداخت تو آب. subir imposible. Ay, qué feo. خیلی حالا. Dios mío. Dios mío. A ver, me tienes que ayudar porque yo no puedo. No, no puedo. Una persona que conduzca bien. A ver, yo que estamos aquí, de repente. Bebé, como tú lo mueves, baby, yo me enamoré. همین دوباره ما رو چپ کرد. کلا تو کار چپ کردنه. من کاله خوشم. آره حال میده. فرام شده مسئول صاف کردن قایق. سری میدوه میره قایق رو صاف میکنه. کنید دخترایی که وقتی موتور سواری میکنه این میشه آفت. بالا موتور رو میره بالا. Uno, dos, tres. Con ese beso que me diste me enamoré. A ella le gustó, gustó. Ella se enamoró para subir. Cuando tú te tocas te acuerdas de mí. Ay, en el tetón. ولی خیلی حالات 3 بار انداختمون. اینم از غذای ما که تا برگشتیم از قایق سواری برامون آماده کرده بودن که ما هر سه تا ماهی سفارش داده بودیم. کلا غذاش یا ماهی بود یا مرغ که ما ماهیشو سفارش دادیم. جای همگیتون خالی. Yo aguanto por tu cuerpo, otra señal en mi pecho, una rumba más en mi cama. Yeah. Sabes, bebé, que soy para ti. Estoy loco por ti también. Y bellaqueando en los bares. Siento que se mueve solo. Si lo sentiste, pues río. La de tu sueño en la habitación. Baby, yo soy tu inspiración. Y como somos los dos, tú y yo, queriéndonos, dándome lo nuestro, no. Baby, estoy loco por ti. هلو. خب دیگه الان برنامه تمام شده. میخوایم بریم سمت برنامه‌های بعدی. اینم از پایان چلون. Baby, estoy loco por ti. Loco por ti. Estoy loco por ti. Veneno, bebé, de la vida mi papaya. De ahí nos vamos por el mundo todo para allá. Estamos locos en Nueva York, bailando cuecas sin pifúa en el Eatery. رسیدیم به آخرین توقفمون توی این برنامه. اسمش چی بود؟ Playa Blanca. به معنی ساحل سفید. Mucho gusto, gracias, mucho gusto. و دوباره برمیگردیم به قایقمون که بریم سمت شهر.
الان برای غذا داریم میریم رستوران التسکین که یه رستوران نزدیک به همین دیوار است. اینجا خیلی وایب قشنگ و زیبایی داره. اول بشینیم بعد آره. بخیر نشستیم. نه اینم از منظره روبروی میزمون. خیلی کم بلند است. نه ما زیاد گشنه بوده. دوباره سیویچه همونو گرفتیم. سیویچه میگو ما گرفتیم. میگو ماهی. حسین سیویچه اختاپوس. خیلی هم خوشمزه است. فوق‌العاده است. دیگه داریم از این هتل زیبا خدافظی میکنیم. صبحونه هم خوردیم. گفتم حالا قبل از رفتن یه سر بیام قسمت بیرونش هم بهتون نشون بدم، چون خیلی حیفه این منظره رو بهتون نشون نداده برم از اینجا. مقصد بعدیمون جنگل‌های انبوه شمال کلمبیا بود که اطراف شهر سانتا مارتا قرار دارن. برای رسیدن بهش یه ماشین کرایه‌ای گرفتیم و زدیم به جاده. یه 5-6 ساعتی راه داشتیم و بین راه توی یه شهر کاملا غیر توریستی به اسم سیناگا توقف داشتیم و کلی خزنده ایگوانا دیدیم که از سر و کول هم بالا میرفتن. در نهایت رسیدیم به روستای مینکا که نیم ساعتی شهر سانتا مارتاست ولی وسط جنگله و اقامتگاه‌های جنگلی فوق‌العاده دلنشینی داره. قبل از اینکه بریم اقامتگاه رفتیم آبشار مارینکا که قبل از اینکه هوا تاریک بشه بتونیم آبتنی کنیم و از فضای فوق‌العاده دلنشین اونجا لذت ببریم. علیرغم بارون و کمی سرما من و صدرا رفتیم تو آب و از این تصمیممون بسیار راضی بودیم. بعدش رفتیم سمت اقامتگاهمون و برخلاف مسیر کارتاخنا به سانتا مارتا که جاده‌اش فوق‌العاده صاف و سالم بود، مسیر جنگلی داخل مینکا بسیار خراب بود و شانس آوردیم با اون ماشین سدان تونستیم برسیم به اقامتگاه. داغونه خیابونا. اوه چیکارش کنم؟ نمیدونم. نمیتونی بگیری چپ آروم بری؟ اسم اقامتگاه بود ریو المنتو که هم اتاقای هاستلی و شریکی داشت، هم کلبه‌های جنگلی خصوصی. اتاقای معمولی که هاستل تور که چند نفر توش میخوابن با دستشوی عمومی. و فضای اجتماعی فوق‌العاده باحالی داشت. کلبه‌های جنگلیش حتی در هم نداشت، فقط یه پرده داشت و شب یه سری حیوان اومدن سراغمون. صدای طبیعت و رودخونه ها و اینا. بعد یهو من یه صدایی شنیدم توی اتاق. خیلی هم خوب خوابیده بودم. وسطای شب چشام باز کردم دیدم یه چیزایی داره کنار تخت من میلوله گنده. روز بعد رفتیم سمت معروف ترین پارک جنگلی کلمبیا به اسم تایرونا. مسیر جنگلی رو با اسب طی کردیم تا برسیم به یکی از زیباترین سواحلی که تا حالا دیده بودیم. و اونجا 2 تا دوست ایرانی جدید پیدا کردیم. اسمتون چیه؟ داوینا؟ الینور. چقدر بال؟ از کجا اومدین؟ انگلیس. ایول. از آمریکا. ما کالیفرنیا، سیاتل.
شب رفتیم همون هاستلی که دوستای ایرانیمون توش اقامت داشتن، یه اقامتگاه جنگلی دیگه با فضای اجتماعی به اسم جورنی. صبح روز بعد سحر پا شدیم رفتیم فرودگاه سانتا مارتا که از اونجا پرواز کنیم به بوگوتا، پایتخت کلمبیا. پیشنهاد میکنم ولاگ کامل این قسمت از سفر که تو این 4 دقیقه خلاصه کردم و توی کانالمون ببینید، چون راحت میتونم بگم یکی از باحالترین و زیباترین مناطق آمریکای جنوبیه. حالا بریم ادامه سفر رو با هم ببینیم در شهر بوگوتا، پایتخت کلمبیا. رسیدیم به فرودگاه بوگوتا، آخرین مقصد اون توی کلمبیا. توی هواپیما هم یه ساعت وقت داشتیم خوابیدیم حسابی. خلاصه بریم بوگوتا رو بگردیم از صبح تا شب با وجود خستگی که داریم. En cada calle de piedra donde el sol siempre brilla, en tus montañas me piedra donde el sol. رسیدیم به هتلمون توی بوگوتا. خب اسم هتلمون هم هست هتل سنت سایمن که هتل 4 ستاره است و شبیه هم براش $50 دادیم. 2 تا اتاق داریم اینجا. ببینیم چه شکلیه. و با صبونه. اینجایی که اومدیم کجاست؟ اینجا مرکز شهر تاریخی بوگوتاه و خیلی محل مهمیه برای کل آمریکای جنوبی از لحاظ تاریخی، به خاطر اینکه توی همین میدونی که الان میریم میبینیم استقلال کشورهای آمریکای جنوبی از اسپانیا رو اعلام کردن. سیمون بولیوار که رهبر استقلال اکثر کشورهای آمریکای جنوبی بوده اهل همین بوگوتا بوده، خونش هم بعداً میریم میبینیم و سال 1810 تو همین میدون وایساده و همه مردم جمع شدن و گفته ما دیگه از همین لحظه از اسپانیا مستقلیم. همه سوت و هورا میکشن، جنگ‌های استقلال از اسپانیا از همون لحظه شروع میشه. حالا ما از گرمای کارتاخنا وارد شدیم به این شهر بوگوتا که خنک هم هستش و حالا اگه بخوام بگم چرا، به خاطر اینه که اینجا دومین مرتفع ترین پایتخت کل دنیاست و برای همین که انقدر اینجا سرده. قشنگ تو ارتفاعاتیم الان، یهو دما چند درجه از جای دیگه کلمبیا میاد پایین‌تر. اینم مجسمه خود سیمون بولیوار که شخصیت فوق‌العاده مهمیه توی تاریخ آمریکای جنوبی و این کلیسای اصلی شهره، بهش میگن کاتدرال پریمادا، یعنی کاتدرال اول. حالا نمیدونم اول من از لحاظ تاریخی یا از لحاظ اهمیت، ولی فکر کنم اهمیته چون این سال 1800 خورده ای ساخته شده. این لامای چقدر خوشگله، وای من قهوه‌ای خیلی خوشگله. چقدر خوشگلن اینا. عروسک‌های لاما رو ببینید. اینا چقدر با نمک هم بچه ها. اینا قیافه خیلی داره. خدای این قیافه اگه خنگه لایک کنید. Alcanzarme quisieras lo mismo que 20 años atrás. Ese amor que se nos va eso. Y ahí viene el 3 cubano. با نمکه خیلی باله. آقا اینجا داره نارگیل پخته شده میفروشه 3000 تا، یعنی کمتر از $1. چه با؟ کارامل زده بهش. Solo agua. Okay.
اوکی. Una? Sí, una por favor. با کارامل خیلی خوشمزه است. خوشمزه است. Muchas gracias. همین میدون بولیوار که یه ضلعش این کلیسا است، یه ضلع دیگه‌ش هم نشنال کپیتولشه که در واقع ساختمون اداری پایتخت پارلمانشون اینجاست و کشور داره از اینجا اداره میشه. اومدیم آب این میوه رو امتحان بکنیم. آب این میوه هم خیلی خوشمزه بود بهمون دادش. یکم شیرینه و مزه لیچه میده ولی میگن گوانابارا. گوانابارا. Can we get 3 spoons? بخور ببین چطوریه حسین، همه چی میداد به نظره. یکم طعم انبه میده. راست میگی، طعم انبه هم دوست داشت. یکم طعم خرمالو میده، یکم طعم گلابی میده. حسین خیلی خوب تشبیهش داد به چیزهای مختلف. نگاه میوهش هم توشه به این شکل. دوستاشون به این خانومه حتما کمک کنید چون خیلی قشنگ میرسه. درسته؟ Está bailando muy bonita. De Irán, somos de Irán. ¿De Irán? Sí. زبده من بغلش کن. دیگه گولیه. میگه خیلی خوشگلی. Muchas gracias. ضمن شهر بوگوتا بزرگترین صادرکننده زمرد تو کل دنیا، به خاطر همین سوغاتی‌های زمردی هم زیاد پیدا میشه تو این شهر. Colombia best emeralds in the world. حالا داریم میریم یه دونه نمیدونم میگفتن تلکابین یا فونیکولار به این قطارا میگن. احتمالاً قطار رو سوار میشیم میریم بالای این کوه که یکی از جاذبه‌های اصلی بوگوتا، بام بوگوتا. هم تلکابین داره هم ریل قطار. ما اگه بشه با یکیش میریم با یکیش برمیگردیم. این گوشتا رو وای من اومدیم پایین اینا رو میگیریم. حالا 50,000 اوه 12 $10 گرفت. این مدل مورچه من بچه بودم توی یه سری کتاب علمی دیده بودم که توی کلمبیا مورچه های باسن بزرگ شیرین میخورن و همیشه کنجکاو بودم که واقعا چه طعمی میتونه بده که مورچه میخورن انقدر براشون جذابه و بالاخره اینجا قرار امتحان کنیم. خب میخوایم امتحانش کنیم. ببین گوشتی قشنگ، واقعا فکرشو نمی‌کردم. ولی شیرین نیست. من شنیده بودم شیرینن اینا ولی خوشمزه است ولی نمکی. آره خیلی نمک زدم بهش. نظر شما چی بود سر؟ بخورم چیه؟ نکنین با سنای بزرگی داره. خب بخورین. خوشمزه است. یعنی اگر که عقربینا بخورین اینو بیشتر دوست دارم. حالا می‌خوایم به این خانوما هم بدیم امتحان کنن. ¿De dónde eres? De México. México. این خانم از مکزیک است. ایران. Súper bien. خانم مکزیک. Estoy lista. Oh. ¿Cómo es el sabor? Es saladita, es rica. Bueno. Es crocante. Dulce. Dele otra. Salada. دیگه نمکیه. این خیلی خوشش اومد. دیگه میخواد همه رو بخوره. آره. اشکال نداره ما هم گرفتیم که این خانوما بخورن. از تلکابینمون هم الان رسید و ببینید چقدر شلوغه. فکر می‌کنم یه حدود 20 نفری جا میده.
رسیدیم به بالای اینجا با منظره شهر بوگوتا. بریم اونجایی که ویوی کامل تری داره. Bajo el sol dorado de mí con el alma en fiesta en esta mesa despacito en el valle fértil pasito pasito suave suavecito nos vamos pegando con cada latido poquito a poquito en un solo grito lejos ríos claros. حالا بریم داخل کلیساش هم با هم دیگه ببینیم. آقا داره از همین اولش دعا میکنه، دعا خون میره داخل. جالبه بالای تپه یه دونه بازار هم زدن. آره اسمش هم هست پلان و د ایواکیاسیون. این یعنی نقشه خروج اضطراری. سوغاتی ها رو آوردن ها، اصلا حواسشون هستش که یه توریست جا نمونه که سوغاتی نخره. سلامتیتون یه دونه آبجوی معمولی به اسم میچلادا. تازه فلفل هم برات آورد. اینقدر گفتم اومدم توضیح بدم تهین چیه. تهین همین ترش خوشمزه‌های مکزیکیه که همیشه میزنیم دور میچلادا. خوب که براش توضیح دادم شیر فهم شد، برام اینو آورد. این شد تهین من برای میچلادا. Gracias. Este es un restaurante Santa Clara, es comida típica colombiana. غذامونم رسید، سویچه گرفتیم. سویچه‌اش خیلی فرق میکنه با مدل سویچه‌ای که معمولا تو مکزیک و جاهای دیگه خوردیم. معمولا حالت سوپ داره، آب لیمو و در واقع سالاد شیرازیه با میگو، ولی این یه جور دیگه است. حالا خواستم یه توضیح بدم راجع به این ساختمون، چون ساختمون خیلی قدیمی و تاریخی هستش که حدود سال 1900 این صاحب این ساختمون میره فرانسه و توی این خونه میمونه و خوشش میاد. به این نتیجه میرسه که بیاد این خونه رو قطع کنه و برش داره بیارتش این بالای کوه. حالا نمیدونم اون زمان چه جوری اینو برداشتن آوردن اینجا، ولی هر جور شده آوردنش و این در واقع خونه‌ای هستش که سبک فرانسوی بوده، از خود فرانسه اومده و اینجا دوباره تکه تکه ها رو به هم چسبوندن و شده این ساختمونی که الان ما داریم داخلش غذا می‌خوریم. یه قسمتش هم از این پنجره میشه دید سبک ساختمون رو ببینیم. این هم از دسرهای خوشمزه ما. یارو فقط سریع می‌خواست بیاره که ما بریم. اومدیم توی این صف لعنتی وایستادیم. الان هم یه نیم ساعت 40 دقیقه وایستادیم. نیکا فعلا اونجا نشسته منتظر یکم بریم جلوتر دوباره بیاد بهمون بپیونده. همینجوری پیچ در پیچ در پیچ. این 4مین مرحله این شکلی بود که ما رد کردیم و این 5مین فاز این صف فوق‌العاده طاقت فرساست. بالاخره رد شدیم. حالا تازه احتمالا باید بیایم اینجا صبر کنیم دوباره. وای بالاخره داریم سوار میشیم. باورم نمیشه. خوبیش اینه که جلو وایستادیم. باورم نمیشه بالاخره نجات پیدا کردیم از بالای تپه. بالاخره رسیدیم پایین و من به هدفی که از همون اول داشتم رسیدم. اومدیم از این گوشتای خیابونی گرفتیم. منم یه دونه ذرت گرفتم. شاید باورتون نشه ولی این ذرت کباب گوشت حسین و صدرا 1000 پزو گرونتر بود. برای شب آخرمونم پا شدیم اومدیم همین بغل هتلمون که اسمش هست زونا روزا یا زوناتی که زندگی شبانه بوگاتا رو هم ببینیم.
خوب بود، یه دیجی خیلی خفن داشتن. بعد یکم باشون رقصیدیم و حالا گفتیم بریم ادامه خیابون رو ببینیم. اصلا که الان جمع خوب داشت همون. آره اینا بیشتر دور همی جالب بود ولی اون یهو رفتیم تو دیدیم چه خبره. ولی وایب اینجا رو هم دوست دارم. سروسریا یعنی محل آبجو. اینجا که دارن فوتبال میبینن مردم. دیگه برای همه جور آدمی رستوران گذاشتن. جان زده کرپ و وافل داره. Colombia en mi corazón canta siempre esta canción de Bogotá hasta Barranquilla tu ritmo me da vida. اینجا یه باری به اسم BBC هم داره، BBC نیوز. اینم از فرودگاه بوگوتا و داستان کلمبیا هم به سر رسید. علاقه به خونش نرسید. ما اومدیم اینجا یه 40,000 تا هم داشتیم که اومدیم هم قهوه خریدیم هم شکلات گرفتیم. شکلات کلمبیا هم خیلی معروفه. 40,000 تا میشه $10 که اضافه آوردیم. اضافه داشتیم. یه 5,000 تاش هم که حدودا میشه $1.5 حسین نگه داشت برای یادگاری از این کشور. حالا تو فرودگاه داریم ادامه میدیم سمت لانج. دوباره از بغل یه سوغاتی فروشی خیلی بامزه رد شدیم که نقاشی‌ها و مجسمه‌های کلمبیایی داره. خیلی بامزه است این. کیفاش هم من بدم نمیاد بگیرم ولی کاربردی نداره خارج از این. پایان سفر کلمبیامون. اگه این کشورم دوست داشتین برامون یه لایک بزنین که انرژی بگیریم و حالا دیگه برمیگردیم کالیفرنیا. آماده میشیم برای سفرهای بعدی. و این پروژه کلمبیا هم بالاخره با خار و نمیدونم کمخوابی و خوابیدن تو جنگل و سگ و گربه پریدن رومون و تمام این داستانا ختم به خیر شد و دیگه بریم تصمیم بگیریم بریم ببینیم مقصد بعدی کجا باشه. یادت نره که سابسکرایب بکنین که ولاگای بعدیمون از دست ندید و اگه دوست دارین که برنامه‌هامون رو به صورت زنده دنبال بکنید میتونین پیج اینستاگراممون رو دنبال کنید. تا سفر بعد بدرود.